نظام مصلحت‌گرایی آمریکایی، پراگماتیسم، که نتیجه نهایی زندگی کاسبانه است، در جامعه شناسی به شکل نوعی انگرایی ماشینی، ابژکتیویسم، تظاهر می کند. بیشتر جامعه شناسان آمریکایی باور دارند که می توانند مستقیما به وسیله حواس خود با اعیان خارجی روبرو شوند و بدون مداخله زمینه ذهنی خود آنها را دریابند. از این رو روش‌ها و فنونی برای مشاهده مستقیم و ثبت و ضبط مشاهدات خود ترتیب می‌دهند و از هر گونه تبیین یا تفسیر روی می‌گردانند. غافل از این که هیچ واقعیتی بدون مداخله ذهن و تبیین و تفسیر آن معنیدار و قابل ادراک نمی‌شود. اکثر جامعه شناسان آمریکایی بر اثر این انگرایی ناروا از هر گونه تحقیق نظری و تعقل می‌رمند و به طرزی اسف‌آور از مسائل فلسفی روش شناسی، متدولوژی و شناخت شناسی، اپیستمولوژی که هیچ عالمی را از آنها گریز نیست، رخ می‌تابانند. از اینجاست که اکثر جامعه شناسان آمریکایی علم جامعه را به صورتی مصنوعی و مبالغه آمیز منقسم و مسلم می‌کنند. تبیین جهان، قسمت 44. علم و فلسفه. اتکای علم به فلسفه. نمونه اول، جامعه شناسی. اتکای علم به فلسفه. نمونه اول، جامعه شناسی. جامعه شناسی چند سطر رو از این کتاب زمینه جامعه شناسی می‌خونم. ببینیم همین هایی که سر اون مثال خنده‌دار که می‌خواستیم درجه جوشش آب رو اثبات کنیم که چطور پشتش یک فلسفه خوابیده، هیچ حرفی نبود، یا سفینه هاشون در فضا به هم ملحق می شدن، حرفی نبود، متوجه نمی شدن که خب فلسفه های متضادشون چه تغییری در قضیه ایجاد کرد. حالا توی جامعه شناسی امریکایی ببینیم وضعیت به چه صورته. صفحه 54. جامعه شناسی آمریکایی اولا از لحاظ شماره محقق و کار تحقیقی بسیار پرمایه است، هرچی بخواین کارمند داره. ثانیا تقریباً در انحصار چند دانشگاه است. ثالثاً به صورت مجموعی تجزیه و متلاشی شده است. اینقدر شاخه شاخه کردن جامعه شناسیشون رو که اون مقدار لازم نیست رشتش بکنه. رابعاً شاخه های عملی آن بیش از شاخه های نظری مورد توجه قرار می‌گیرد، چون به تئوری کم بها میدن، به فایده های عملی چه ازش در میاد بیشتر بها میدن، در اون رشته ها بیشتر مایه میگذارن. بدین ترتیب ملاحظه می شود که عظمت سوری جامعه در جامعه شناسی به صورت کثرت محقق و کار تحقیقی جلوه کرده است. انحصار اقتصادی با انحصار علمی همراه شده است. آشفتگی اجتماعی به پریشانی جامعه شناسی کشیده شده. به زندگی کاسبانه و دست به دهان جامعه شناسی را اسیر بررسی های کوچک عملی کرده و از تتبعات نظری وسیع. فکر رو بفرستیم جلو که در آینده تاریخ چه خواهد شد، آینده این نظام چیه، صرف بررسی های کوچک شده و از تتبعات نظری وسیع که متضمن نتایج بزرگ دورند باز داشته است. آخه در پراگماتیسم، در فلسفه پراگماتیسم اونجا گفتیم که یه ده معتقد بودن یعنی تو چشم من بودن یعنی توی مثلا ذهن من بودن. پراگماتیسم یعنی بودن، یعنی مفید بودن.
یه چیزی تا اونجا هست حقیقت داره که مفیده، منفعت داره. حالا نظام فلسفی مصلحت‌گرایی آمریکایی، ببینیم این فلسفه پشتش خوابیده که میخوایم ببینیم تو علم چه اثری میذاره، که نتیجه نهایی زندگی کاسبانه است، در جامعه شناسی به شکل نوعی عین‌گرایی ماشینی تظاهر میکند. بیشتر جامعه شناسان آمریکایی باور دارند که میتواند مستقیما به وسیله حواس خود با اعیان خارجی روبرو شود، هرچی تو حس بیاد دیگه، و بدون مداخله زمینه ذهنی، بدون جمع‌بندی، بدون تبیین و امثال هم، خود آنها را دریابند. بخوای آدم نخواد جمع‌بندی بکنه که باز دچار همون اشکالات میشه که گفتیم. از این رو روش‌ها و فنونی برای مشاهده مستقیم و ثبت و ضبط مشاهدات خود ترتیب میدهند، ولی از هر گونه تبیین یا تفسیر روی میگردانند، غافل از آن که هیچ واقعیتی بدون مداخله ذهن و تبیین و تفسیر آن معنادار و قابل ادراک نمی شوند. بدون این که بشینیم تبیین بکنیم که چرا طرف این پشت قدم میزنه که قابل فهم نخواهد بود. و همین در مورد جهان. و هیچ کس نیست که بدون وساطت دنیای ذهنی خود جهان را بنگرد و بشناسد. غفلت اینان از جنبه ذهنی علم، ذهن رو به کار بندازیم، جمع بزنیم و تبیین بکنیم، سبب می شود که معتقدات نسنجیده و تعصبات دیرین خود را به جای نظریه یا فلسفه سنجیده مبنای داوری قرار دهند و محسوسات خود را در پرتو آنها تبیین و تفسیر کنند و به خطا افتند. اگر کسی علم داشت و جمع میزد و تفسیری از تاریخ می داشت و بهش معتقد بود که نمیشه شاه‌ها رو حفظ کرد، شاه‌های دست نشانده رو، که اینقدر براشون مایه نمیگذاشت. و یا وقتی این شاه‌ها سقوط میکنند، سقوط تفکر و نظام خودش رو در اونها میدید و شاید دست میکشید. ولی خب اشتباهاً که اصلا چنین چیز غیر ممکنه. اکثر جامعه شناسان آمریکایی بر اثر این عین‌گرایی، همش عینیت‌ها و محسوسات رو دیدن، عین‌گرایی ناروا، از هر گونه تحقیق نظری و تعقل فلسفی میرمند و به طرزی تأسف‌آور از مسائل فلسفی روش‌شناسی و شناخت-شناسی که هیچ عالمی را از آنها گریز نیست رخ میتابند. دست به این کار نمیزن. چند سطر بعد نتیجه این طرز تفکر چیه؟ فرد انقلابی رادیکال رو منحرف یا بیمار میخوانند، چون بر این نظام شوریده، عقده داره. و باز از همینجاست که جامعه شناسی تاریخی فقیر و عقیم میماند. نمیتونن تحول جماعات رو برن توش و بگن که خب فلان چیز آمدنی است و فلان چیز رفتنی است. همچنان که نظام فلسفی مصلحت گرایی بودن، یعنی در فایده من بودن، به سبب نادرستی خود مردم را از شناخت عمیق واقعیت باز می‌دارد و به خیال بافی می‌کشاند، جامعه شناسی عینی هم به جای رسانیدن مردم به قوانین واقعیت عینی آنان را به ژرفنای ذهن خود می‌کشاند. حالا کم کم داریم می‌بینیم که فلسفه‌ای که پشت علم خوابیده کجا بال و پر علم رو می‌بنده. عین‌گرایی مبالغه آمیز امریکایی که در دهه‌های اخیر همواره با نفوذ اقتصادی ایالات متحده امریکا به جامعه‌های دیگر سرایت کرده است، بازجوهای ما اینجا به هر کس میگفتن که عقده داره، هر کی مبارزه می‌کرد. بدان سبب که از ترجمانی واقعیت ناتوان است، به ضد خود، یعنی به ذهن‌گرایی، به سوبژکتیویسم، به ایدئالیسم کشانیده می‌شود. جامعه شناسی آمریکایی با دیدگاه عین‌گرایی یا ابژکتیویسم اصل و معیار را بر پدیده ها می‌گذارد. این دیدگاه تنها تا انتهای مرزهای کمیت و آمار پیشرفته گامی بیرون از این مرز نمی‌گذارد.
جامعه شناسی آمریکایی بر این باور نیست که پس از جمع‌آوری کمیت‌ها و اطلاعات پدیده با کمک فکر علت پدیده‌هایی را که از آنها اطلاعات آماری گردآوری کرده ریشه یابی کند. از آنجا که به خاطر این کمبود این جامعه شناسی نمیتواند به حقیقت پدیده‌ها پی ببرد، در سرزمین دیدگاه مقابل خود یعنی انگارگرایی یا سابجکتیویسم فرود می آید. اما سابجکتیویسم چیست؟ سابجکتیویسم به معنای ذهنیت گرایی است، یعنی باور به این که تجربه ذهنی پایه تمامی معیارها و قوانین است. دیدگاه سابجکتیویسم یا انگارگرایی تمامی پدیده ها را تنها با معیار ذهن و عقل انسان تبیین می کند. در این دیدگاه هر فرد ذهنیت ویژه خیش را دارد و ذهنیت هر فرد بر اساس کشش ها و سلیقه های فردی از ذهنیت افراد دیگر جدا می گردد. دیدگاه سابجکتیویسم یا انگارگرایی در برابر دیدگاه ابجکتیویسم یا عین‌گرایی قرار دارد، چرا که ابجکتیویسم در نقطه مقابل سابجکتیویسم برای ذهن و تفکر انسان بهایی قائل نشده، تنها برای پدیده‌های بیرون از ذهن به ویژه از بعد کمی آنها بها و ارزش قائل است. بدین ترتیب سابجکت به معنای ذهن در برابر ابجکت به معنای پدیده قرار دارد. ابجکت پدیده است که مورد شناسایی ذهن قرار می‌گیرد. برای نمونه هنگامی که در ساحل دریای آرام به یک کشتی شناور گشته در میان بلور آب نگاه می‌کنیم، ذهن ما به عنوان شناسنده سابجکت است و آن کشتی به عنوان پدیده‌ای که ذهن ما آن را باز شناخته ابجکت میباشد. در دیدگاه سابجکتیویسم اصالت آن کشتی به این خاطر نیست که پدیده‌ای حقیقی خارج از ذهن ماست، بلکه به این خاطر اصالت دارد که ذهن ما توان شناخت آن را داشته است. رنه دکارت فیلسوف فرانسوی از نخستین فیلسوفانی بود که پس از سده‌های میانه گام بر جاده اندیشه سابجکتیویسم گذاشت. دکارت در 31 مارس 1596 میلادی 5 فروردین 979 خورشیدی در روستایی از توابع شهرستان اندقلوآ فرانسه به دنیا آمد. زندگی دکارت آمیخته‌ای از جستجو برای کشف حقیقت جهان و سفر به گوشه و کنار اروپا برای رسیدن به آن حقیقت بود. دکارت در پی رسیدن به پاسخ این پرسش بود که علت کارها و حرکات انسان چیست؟ به باور دکارت پاسخ از دو حال خارج نیست: یا جسم و بدن انسان علت تمامی حرکات است یا علتی دیگر. دکارت می گفت ما به روشنی درک می کنیم که بدن ما که ماده است زیر فرمان ماست، پس ما خودمان علت کارها و رفتارمان هستیم. اما این خود چیست؟ آیا منظور روح ماست؟ روح چیست؟ چه رابطه ای میان روح و جسم انسان وجود دارد؟ روح انسان ماده نیست، پس آیا پدیده ای غیر مادی ماده را به کنش و واکنش وامی دارد؟ دکارت در جهان فلسفه پس از فراز و نشیب‌های بسیار ذهن و عقل انسان را معیار اصلی حقیقت در نظر گرفت: سابجکتیویسم یا انگارگرایی. دکارت مطمئن بود که پاره‌ای شناخت‌ها تنها از راه عقل به دست می آید. او بر این باور بود که هرگز نمیتوان به آنچه حواس ما میگویند یقین داشت. دکارت تصمیم گرفت تنها در پی خرد برود و خردمندی را در نهاد خود و در کتاب بزرگ جهان بجوید. پیش از دکارت در تاریخ فلسفه فیلسوفان دیگری هم بودند
که عقل انسان را معیار همه چیز می دانستند. اما در جهان پس از سده‌های میانه دکارت بود که دیگر بار به این دیدگاه روی آورد. خط مستقیمی ما را از سقراط و افلاطون، از راه قدیس اوگوستینوس به دکارت می‌رساند. اینها همه عقلگرایان نمونه بودند و می‌پنداشتند عقل تنها راه رسیدن به شناخت است. جاده فلسفه دکارت در نهایت از سرزمین شک به همه چیز سر درآورد. دکارت به همه چیز شک کرد، به جهان، به بودن واقعیت و به هر آنچه انسان تا آن زمان به آن رسیده بود. دکارت بر این باور بود که تنها چیزی که نمیتوان در وجود آن شک کرد خود شک کردن است. از این رو دکارت گفت من شک میکنم پس هستم. در نتیجه دکارت معیار فهم همه چیز را ذهن انسان قرار داد که توان شک کردن دارد. این گونه دیدگاه سابجکتیویسم یا انگارگرایی در دنیای پس از سده‌های میانه دیگر بار پدید آمد و ذهن انسان یا همان سابجکت را پایه و معیار حقیقت جهان معرفی کرد. پایه و معیاری که میتواند به تمامی جهان و هستی شک کرده، این گونه تنها خود را یک پدیده حقیقی بداند. از سوی دیگر دیدگاه مقابل یعنی ابجکتیویسم یا انگرایی اصالت را تنها به پدیده‌های بیرونی داده، جایی برای کارکرد ذهن، تبیین و تفسیر باقی نمی‌گذارد. این دیدگاه از میان تمامی واقعیت‌ها تنها بر جنبه‌های کمی و آماری تکیه می‌کند، اما گامی فراتر نگذاشته تا با جمع‌بندی آمار و کمیت‌ها حقایق جهان را تبیین و تفسیر کند. از این رو ناگزیر در دام ذهن افتاده به پرتگاه سابجکتیویسم یا انگارگرایی می‌غلطد. دانشمند می‌خواهد که واقعیت را عیناً و بدون مداخله ذهن خود بشناسد. از این رو از نظریه‌ها و نظام‌های فلسفی می‌گریزد و با این عمل از یک سو از میان جنبه‌های بیشمار واقعیت صرفاً جنبه کمی آن را، کار محضاً علمی که گفتیم، مورد توجه قرار می‌دهد. مکانیک گرای می‌گردد. در تفکر مکانیستی رو قبلا گفتیم. کما اینکه دیدید صحبتی از تکامل نکنید، تبدل و تصویر بسیار ناقصی از واقعیت فراهم می‌آورد و از سوی دیگر به جای آنکه برای روشنگری یافته‌های کمی خود این مشاهدات علمی رو که جمع کردی جمع بزنه، از قدرت روشنایی بخش نظریه‌ها و نظام فلسفی سود جوید، یافته‌های کمی را اعداد ارقام رو که پیدا کرده در زمینه مقولات ذهنی خود که مسلماً با تعصبات بسیار آمیخته‌اند تبیین می‌کند و به اسارت انکارگرایی در می‌آید. صفحه بعد جامعه شناسی آمریکایی در بسیاری موارد دنبال رو و مقلد علم شناسی و زیست شناسی است. عیناً کپی می‌کنه. در حالی گفتیم هر مرحله قانونمندی‌های خاص خودشو داره. از این رو استواری علمی ندارد. از طرفی محدود به موضوعات کوچک و ساده روزانه است و از مسائل پیچیده اجتماعی مانند اختلاف طبقاتی و ستیز اجتماعی و تحولات تاریخی بازمانده است. نمیاد مسائل جامعه رو بریزه در این چارچوب و بررسی بکنه. مسئله محیط زیست، کما اینکه مسئله ترافیک، کما اینکه مسائل روانشناسی اجتماعی جامعه امریکایی، خودکشی ها و امثال هم، اینا رو گرفتن تک تک فرض کنین بررسی کردن که مثلا اینجا کسی که خودکشی کرده عقده‌دار بوده، اینجا حقوقش کم بوده، اینجا زیاد بوده. همه اینا رو خب باید وصل کرد به هم، در متن طبقاتیش بررسی کرد تا به یک نتیجه اجتماعی برسیم و بتونیم درست باش برخورد کنیم. صفحه بعد اما میتوان گفت
که این عوامل هیچ یک عامل اصلی محدودیت‌های جامعه شناسی امریکایی نیستند. علت اصلی چنین است: هر جامعه‌ای که کمالی در برابر خود نمی‌بیند، تکامل، گرایش به سوی کمال بود و به آینده خوشی امیدوار نیست، بناگزیر نسبت به سیر تاریخ و تکامل اجتماعی شکاک یا بیمناک می‌شود. آینده به نفعش نیست، یا شک داره یا بیمناک. در چنین جامعه اکثر دانشمندان از طرح دورنماهای پردامنه تاریخی که یادآور آینده تیره جامعه ایشان است میپرهیزند. زمانشون نباید داد میزدن هی جاوید، هر کی تفسیر میکرد که بابا داره میریزه، خدایگان بدشون میامد. در چنین جامعه اکثر دانشمندان از طرح دورنماهای پردامنه تاریخی که یادآور آینده تیره جامعه ایشانند میپرهیزند و در مقابل به بررسی‌های کم دامنی که به زمان حال و حفظ وضع موجود مربوط باشد می‌پردازند، که چنانکه جامعه شناسان ایالات متحده آمریکا، این نوع جامعه شناسا البته این کار رو می‌کنند. پس بنابراین آمار، ارقام، آمارگیری‌ها خیلی خوب و بالا، ولی چی از توش در فرض کنیم که راجع به این مسائلی که مثال زدیم، این ابژکتیویسم، این گرایی صرف، ابژکتیویسم یا عین‌گرایی در نقطه مقابل سابژکتیویسم یا انگارگرایی اصالت را به جنبه کمی و آماری پدیده ها می دهد. در تالار ارزشگذاری دیدگاه ابژکتیویسم محلی برای ذهن و تفکر انسان وجود ندارد. ذهن و تفکری که توان جمع‌بندی، تبیین و تفسیر داده های کمی پدیده ها را دارد. اما در دستگاه ابژکتیویسم به کلی نادیده گرفته می شود. یک نمونه: کودکان کار. برای نمونه می خواهیم یکی از دردهای اجتماعی یعنی کودکان کار را بررسی کرده ریشه و علت این درد را بیابیم. اگر با منطق ابژکتیویسم حرکت خود را آغاز کنیم، ابتدا باید آمار تمامی کودکان کار را بیابیم. آنگاه سرگذشت زندگی تک به تک این کودکان را یافته ثبت کنیم. برای نمونه یکی از این کودکان به علت بیماری خواهر کوچکش رو به کار آورده تا هزینه درمان او را به دست بیاورد. کودک دیگر به خاطر مرگ پدر مجبور گشته نانآور خانه شود. دیگری می‌خواهد خرج مدرسه اش را درآورده تا بتواند ادامه تحصیل دهد. کودک دیگر یتیم است و کسی را ندارد تا هزینه زندگی او را تامین کند. بدین ترتیب با دیدگاه ابژکتیویسم یا عین‌گرایی بیشترین حد بررسی که میتوانیم بکنیم به دست آوردن علت رو آوردن هر کدام از این کودکان به کار است، آن هم به صورت جدا از یکدیگر. در این دیدگاه ما نمیتوانیم بر پایه این داده ها جمع بندی کرده پس از تبیین و تفسیر علت ریشه‌ای پیدایی پدیده کودک کار را در جامعه بیابیم. برای نمونه نمیتوان و نباید نتیجه گرفت پدیده کودکان کار ریشه در فقر دارد. فقر نیز زائیده یک مناسبات اجتماعی است که بر پایه استثمار و بهره‌کشی بنا گردیده. ریشه و علت این مناسبات اجتماعی استثماری نیز اقلیتی است که حاکمیت را در دست دارند و با سرنیزه هر صدایی را خفه کرده تا بتوانند با ابزار حاکمیت سیاسی سایر طبقات و مردم را چپاول و استثمار کنند. پس ریشه اصلی و بنیادین پدیده کودکان کار به عنوان یکی از صدها مشکل اجتماعی دیگر حاکمیتی فاسد و چپاولگر است. رسیدن به چنین نتیجه‌ای یعنی یافتن ریشه اصلی تمامی دردهای جامعه که پدیده کودکان کار نیز یکی از آنهاست، در دیدگاه ابژکتیویسم ممنوع است. مرز این دیدگاه
تنها به دست آوردن آمار و جنبه‌های کمی یک موضوع مشخص است. بنابراین باید دید با این دیدگاه که به کارگیری قدرت تفکر و تبیین و تفسیر را کنار می‌گذارد، چه راه حلی برای موضوع کودکان کار یا هر موضوع دیگر می‌توانیم به دست بیاوریم. چیزی به دست نیاوردیم. از این شکل بررسی راه حلی در نیاوردیم. مگه نباید اومد اینها رو اگر میخوایم علم درستابی پیدا بکنیم به مدد یک نظرگاهی، به مدد یک فلسفه‌ای اینا رو به هم وصل کرد و از توش چیزی در آورد. تا وقتی که صحبت از جوشیدن آب بود و امثال هم، به این واقعیت‌ها به واقعیت‌های ملموس وفادار بودیم. ولی در اینجا نه که تا حس نکنم قبول ندارم بود، نتونستیم از توش چیزی در بیاریم.